درود بر دوستان گرامی. به دوره یوگا درسان در فرهست یوگا خوش آمدید. من فرهاد خالصی مقدم هستم، آموزگار شما در این دوره. اگر دوست دارید که با فلسفه یوگا با رویکردی متفاوت آشنا بشید و بیاموزید، با من در این دوره همراه باشید. این جلسه دیباچه‌ای هست به این دوره که در اون من سعی میکنم یک نگاهی گذرا و کوتاه بر آنچه که قرار هست به شما ارائه بدم داشته باشم. در این حال میکوشم که مفهوم یوگا درشان رو برای شما بیشتر باز کنم، متوجه بشیم که معنای یوگا درشان چی هست، که من اون رو به نگرش یوگا ترجمه کردم. لفظی که برای اون انتخاب کردم واژه نگرش هست که من سعی میکنم در انتهای جلسه به یک جمع‌بندی راجع به مفهوم دارشان برسم. 3 تا پرسش فلسفی رو میتونیم مطرح بکنیم که در ارتباط با هر چیزی ما میتونیم این 3 تا پرسش رو در واقع داشته باشیم. چیستی یوگا، چرایی یوگا و چگونگی یوگا. یعنی اینکه یوگا چیست، چرا یوگا میکنیم و چگونه یوگا کنیم. از این 3 تا پرسش من یک راست میرم سراغ چرایی یوگا، اینکه ما چرا داریم یوگا میکنیم. برای این موضوع ما به یک واژه‌ای برخورد میکنیم در اندیشه هند به نام رنج که برای همه ما آشنا هستش. به طور کلی اندیشه هندی، دارشان‌های هندی، فلسفه‌های هندی، مکتب‌های هندی بیشترشون به دنبال این هستن که بتونن این مفهوم رنج رو در واقع درک بکنن و ازش آزاد کنن خودشون رو. و این واژه کلید واژه‌ای شده برای این اندیشه ها که بتونن به واسطه اون فلسفه خودشون رو مطرح کنن. اگر بخوایم رنج رو توضیح کوتاهی بدیم، یک احساس ناخوشایندی است که بیانگر یک آشفتگی و نابسامانی در درون ماست که بیشتر وقتا برگرفته از یک تضاد یا دوگانگی درون ماست. حالا این رنج، اینکه واقعا دقیقا چی هست، تو جلسات بعدی به اون خواهم پرداخت. اما همه ما تا اندازه زیادی با مفهوم رنج آشنا هستیم و شاید همه ما به دنبال رهایی از این رنج هستیم. نادانی عامل اصلی رنج هست که با آویدیا در واقع مطرح میشه. اما به عقیده شخص من، علاوه بر مفهوم مانند نادانی که خب درست هست، مفهوم دیگه به نام ناتوانی هم در این مسیر موجب بروز رنج میشه. یعنی ممکن هستش که من بسیاری چیزها رو بدونم، حتی ریشه و خاستگاه رنج خودم رو بدونم، تضادهای خودم رو بدونم، دوگانگی‌های خودم رو بدونم، حتی بدونم چگونه میتونم برای اینا غلبه بکنم و از این رنج خودم رهایی کنم، اما کماکان نمیتونم اون رو انجام بدم. یعنی انگار یک ضعف و ناتوانی درونی مانع از انجام یه همچین اتفاقی میشه. بنابراین 2 بازو رو من در نظر گرفتم، بازوی نادانی و ناتوانی که میتونه منجر به دوگانگی و رنج بشه. وقتی نادانی و ناتوانی عامل رسیدن به رنج هستن، عامل رهایی که در واقع میتونه ما رو به آرامش و صلح درونی یا آشتی درونی برسونه، که با اسمای مختلفی در فرهنگ شرق مطرح هست، مثل نیروانا، سامادی، خاموشی، آزادی، وارستگی و غیره. 2 عامل خواهد بود، یکی دانایی، یکی توانایی. بنابراین اگر نادانی ناتوانی باعث رنج شدن، دانایی و توانایی باعث یگانگی و نیکبودی خواهند شد. اما این دانایی توانایی دقیقاً چی هست؟ این هر دانایی و توانایی رو ما در اینجا مد نظر نداریم، چون همه ما، هر کدوم از ما به نوعی در یک موضوعی، در یک فنی، در یک حرفه‌ای، در یک هنری یک دانایی و توانایی داریم. این در واقع این دانایی توانایی برمیگرده به مفهوم زندگی و اینکه چگونه زندگی کردن، اون نگاهی که ما به زندگی داریم، تعریفی که از زندگی داریم، و این دانایی توانایی در اون بستر معنا پیدا میکنه که در ادبیات خود ما به ادب نفس بسیار مشهور هستش. با توجه به این چیزی که بهتون گفتم، طبیعی است که شعر فردوسی که میگه توانا بود هر که دانا بود، انگار یه پای قضیه میلنگه و ما نیاز به موضوعی به نام توانایی هم داریم و دانایی تنها یک بال از این پرنده رهایی بخش هستش و بال دیگه اون توانایی خواهد بود که
به خصوص در مهارت‌هایی که در یوگا مطرح هست، این بار توانایی در واقع گسترش پیدا میکنه و نیرومند میشه. بنابراین دانایی و توانایی موجب یگانگی و نیکبودی خواهند بود. چگونه ممکنه این اتفاق بیفته؟ یک کیفیتی در ذهن پیدا میشه به واسطه بروز دانایی و توانایی، به واسطه همگرایی دانایی و توانایی که ما بهش میگیم اکاگرا. در یوگا بهش گفته میشه اکاگرا. این یک کیفیت ویژه‌ای در ذهن که در واقع ضد اون کیفیتی که ماها در حالت عادی داریم، یعنی حالت پریشانی، حالت خمودگی و حالتهایی که طبیعتاً به رنج منتهی میشه. این اکاگراتا در واقع این قله یوگا هست که شاید بشه گفت دیانا یوگا، یعنی دیانا اون مرحله ای از یوگا هستش که ما به اکاگرا میرسیم، یعنی به یک گرایی میرسیم. اکاگرا در واقع همریشه یکگرا تکگرای ما هست، چون فارسی و زبان سانسکریت با هم دیگه ارتباط مستقیمی دارن، هم خانواده هستن. که من تحت عنوان یکسویگی و میانه بودی این رو مطرح کردم. یکسویگی و میانه بودی دو تا واژه‌ای هستش که با همدیگه اومدن اگر دقت بکنید، برای اینکه اون مفهوم اکاگراتا رو به ما بتونه بده، حداقل برای ما فارسی زبان‌ها. خب یکسویگی مشخصه به معنای تمرکز هست، یعنی اینکه تمام قوای وجودی انگار در یک نقطه، در یک جا، در یک موضوع متمرکز میشن، همگرا میشن، همراستا میشن. اما هر همگرایی، هر همسویی در واقع مد نظر ما نیست. یعنی بایستی راستهایی داشته باشه این همسویی، چنانچه من ممکنه به یک فیلمی آنچنان متمرکز شم، آنچنان باش یک سویه بشم، آنچنان باش همسو بشم که باش یکی بشم با اون فیلم. اما این یوگا نیست. این یکسو شدن، این تمرکز، این همسو شدن حالتی است که باید در میانه وجود رخ بده. حالا اینکه این میانه وجود چی هست، مبحثی هستش که ما در جلسات مختلف قرار هست به اون بپردازیم. اما طبیعتا الان در ذهن ما این اومده که یک جایی هست در وسط آنچه که من هستم و حالا این وسط میتونه در وسط حیطه تنی باشه، میتونه در حیطه روانی باشه، میتونه در حیطه‌های رفتاری و حتی احساسی و اینها باشه که حالا در جلسات بعد بهش خواهم پرداخت. بنابراین این یکسویی و میانه بودی نشانگری هستش، نشانگانی هستش از فرهست یوگا، از سبکی که من در اون دارم کار میکنم برای رسیدن به اون دیانا یا اون در واقع اکاگرا. بنابراین اگر بخوایم یه مروری بکنیم به اون سه تا پرسش اولیه، به اینجا میرسیم که چرا ما یوگا میکنیم؟ برای اینکه نیاز داریم که از رنج رها شیم و برای اینکه بتونیم از رنج رها شیم به یک متد، به یک روشی که بتونه ما رو یکسویه و میانه بود بکنه ما نیازمند هستیم. پس بر این اساس اگه بخوایم چیستی یوگا رو مطرح کنیم، یوگا یک مدرسه است که در اون پرورش تن و روان رخ میده. یعنی اینکه ما در اون وقتی ما صحبت از پرورش میکنیم، هم در اون دانایی وجود داره، هم در اون توانایی وجود داره. یعنی صرفا مقوله دانایی در اون مطرح نیست، یک پرورش در حیطه تمامی ابعاد وجودی هست. بنابراین با توجه به این موضوع چیستی یوگا برمیگرده به مدرسه بودن اون، اینکه میتونه تن و روان ما رو پرورش بده. اما اینکه چگونه این کارو میکنیم، حداقل در سبک و روشی که من دارم انجام میدم از 4 بنیان استفاده میشه. یک بنیان میانمانی هست که در واقع همون مهارت‌های یوگا هست که توانایی ما رو افزایش میدن، ورز میدن. یک بنیان میانه روی هست، هم مفهوم تفکر کردن، اندیشه کردن، خردورزی کردن که دانایی رو به ما میتونه بده. و 2 تا الگوی دیگه همین وسط طبیعتا پیش میاد به واسطه این نوع قرارگیری در همچین مدرسه‌ای، و اون یکی میانه زیستی است و دیگری میانه دگردیسی است. میانه زیستی به یک الگوی زیستی گفته میشن که طبیعتا وقتی شما یک راهی رو انتخاب میکنید، بایستی الگوی زیستی شما هم همراه با اون راه در واقع یک توافقی پیدا بکنه، همراستای اون بشه. از اون طرف ما یک دگردیسی رو هم لازم داریم. این دگردیسی در واقع اونجایی مطرح میشه که ساختار تن و روان ما هر چقدر هم که ما در حیطه توانمندی و دانایی رو حرکت بکنیم، ساختاری هستش که برگرفته از ژن و تربیت ماست. اگر این ساختار به هم نریزه،
از بین نره و یک ساختار جدیدی متولد نشه، حتی اون توانایی و دانایی هم راه به جایی نمیبره. بنابراین این میان دگردیسی که با کیمیاگری شاید شما بیشتر آشنا باشید، حالتی هستش که اون مس وجود رو ما در اون به زر یا طلا تبدیل میکنیم که در شاخه بسیار مهمی در یوگا به نام کریا یوگا این مفهومی که من ازش دارم اینجا نام میبرم مطرح هستش. پس اگه بخوایم یک جمع‌بندی بکنیم که به واسطه اون هم بتونیم یوگا درشان رو یک تعریف مجدد و پایانی ازش داشته باشیم، به عنوان جمله آخر جلسمون، اینطور میتونیم بگیم که درشان به معنای یک مدرسه‌ای خواهد بود که در اون مدرسه قرار است دو اتفاق بسیار مهم رخ بده. یک، این که ما بتوانیم از لحاظ اندیشه ورز داده بشیم و خردورزی بکنیم و در جاده خردمندی حرکت بکنیم، و دوم اینکه بتوانیم مهارت‌هایی که یوگا به ما میده بتوانیم به یک توانمندی بالایی برسیم که بتونیم به یک شهود برسیم. مطلب مهمی که در واقع معنای دارشان رو اینجا خیلی برجسته میکنه، چون دارشان با ریشه هایی مثل دریشتی، دریشتا و حتی ریشی هم خانواده است. ریشی ها حکیم های باستانی بودن که در آن زمان در مراقبه های خودشون، در تمرکز های خودشون آنچنان مستقیم و متمرکز روی یک موضوع تمرکز قرار می گرفتن که در این فرایند که حالا ما در ادبیات خودمون هم بهش فنا میگیم شهود میکردن، یعنی حقیقت رو بیواسطه دریافت میکردن. این مقوله شهود بسیار اهمیت داره. همون جایی هم هستش که مولوی میگه پای استدلال یون چوبین بود، یعنی که فقط مقوله عقلانی و خردورزی کافی نیست و ما در این مسیر نیاز به یک در واقع تجربه بسیار مستقیم از حقیقت داریم که این اتفاق با همون مقوله مدیتیشن و مراقبه و مهارت‌هایی که در یوگا مطرح هست در واقع نمادین شده. بنابراین دارشان رو اگه بخوایم صحبت کنیم، دو مؤلفه اساسی رو ازش نام بردیم. یک بحث در واقع اندیشیدن، دو بحث شهود، که این دوتا رو اگه در واژه نگرش که من برای دارشان ترجمه کردم نگاه بکنید، در هر دوی اینها در واقع نهفته است. وقتی ما صحبت از نگرش کسی یا مکتبی میکنیم، انگار دیدگاه اون، نحوه تفکر و اندیشه او رو در واقع به میان میاریم. و همینطور کلمه نگرش با نگریستن، دیدن و همون شهودی که در واقع یک جور با چشم حقیقت بین حقیقت رو دریافتن هست، در واقع اون رو هم داره معنا میکنه این کلمه نگرش. اما فقط این دو مؤلفه نیست، یه مؤلفه سومی هم هست که بسیار اهمیت داره. این مؤلفه سوم در واقع برمیگرده به بحث تجربه از لحاظ زمانی، تجربه از لحاظ زندگیایی. یعنی اینکه دراز مدت زمانی که فردی یا مکتبی مفاهیم خودش رو، مهارت‌های خودش رو در بوته آزمایش میگذاره و از همه چالش‌هایی که در راه خودش هست میگذره، انگار کارآزموده میشه، انگار با تجربه میشه، انگار پخته میشه. و این رو شما در تاریخ یوگا میبینید. یک مکتبی هستش که شاید 3 یا 4000 سال قدمت داره و بسیاری از مکتب‌های پیرامون خودش رو تحت تاثیر قرار داده، البته تحت تاثیر هم قرار گرفته. بنابراین این اندیشه، این در واقع مدرسه چیزی نیستش که تازه باشه، یک قدمت بسیار طولانی داره. و باز این موضوع در کلمه نگرش اگر نگاه کنید نهفته است. یعنی این باز وقتی صحبت از نگرش کسی میکنیم، انگار که این فرد در واقع با این تفکرات، با این مفاهیم انگار در دراز مدت زندگی کرده، اونها رو قلب کرده. این رو هم باید بگم که در واقع دارشان به این سه تا مؤلفه پایان نمیپذیره، بلکه مقوله دیگری هم وجود داره. و اون چی هست؟ و اون زمانی است که میخواد یک فرد یا یک مکتبی موضوعی رو آموزش بده. یعنی ممکنه کسانی باشن که تجربه زیادی دارن، شهودهای زیادی در زندگی داشتن، تفکرات بسیار عمیقی داشتن، اما تمایلی به آموزش دادن نداشتن یا ندارن. اما زمانی که فردی یا مکتبی تصمیم به آموزش میگیره،
مجبور هستش که چارچوبی رو تدوین و طراحی کنه، چارچوب و شیوه و روشی رو تدوین و طراحی کنه تا بتونه مفاهیم خودش، مهارت‌های خودش رو با توجه به تجربه خودش به دیگران انتقال بده. و این دقیقا همون کاری است که من نوعی مثل هر کس دیگه که در این مکتب در واقع تحصیل کرده، کار کرده، زحمت کشیده، من هم همین کار رو دارم میکنم. یعنی خود یوگا دارشان یک بسته آموزشی کاملی است که از دراز مدت رسیده به دست ما. حالا فردی مثل من هم زندگی خودش رو 30 سال زندگی خودش رو روی اون گذاشته و مفاهیم و مهارت‌ها و تجربیات خودم رو در این کوله بار آموزشی یوگا من هم انگار اضافه میکنم، با شکل و شمایل سبک من در واقع اون رو ارائه میدم. و این کاری است که بسیاری از کسانی که در این حیطه کار کردن و زحمت کشیدن، نه فقط در یوگا، در تمامی هنرها و فنها و در واقع دانشها، این همچین رویه‌ای همیشه بوده و هست و اصلا آموزش به همین شکل رشد کرده و شاید هم به همین گونه بوده که یک دانش مثل یوگا در طی 4000 سال در واقع به این شکوفایی خودش تا به امروز رسیده. امیدوارم این جلسه دیباچه خوبی بوده باشه برای شما برای ورود به بحث یوگا درشان و تا جلسه بعد شما رو به خدا میسپارم. اگر تمایل داشتید و دوست داشتید که این ویدیو رو تعقیب بکنید، این دوره رو پیگیر باشید، میتونید دکمه سابسکرایب رو کلیک کنید و تا موقعی که فیلمی براتون آماده میشه شما در جریان قرار بگیرید. موفق و مایه.